کی اینو به مردم گفتیم که قطعه رو در چین میسازیم، روش به فارسی میزنیم ساخت ایران، میاد تو گمرک جلوشو میگیرن، بعد نامه میدن از طرف خودروساز به گمرک که آقا این ساخت ایران شده شما ندیده بگیرید. سمند حالا داخل کردن دیگه، خب 250 میلیارد تومان هزینه توسعه شد، 250 میلیارد هزینه آزمایش ها شد. و تازه متاسفانه من باید بگم گفتم که هیچ کدوم از آزمایش ها را پاس نکرد، با این همه هزینه آخرش دادیم به چین یه مجوز بریم و صادر کنیم. موتور رو برای ما آلمان طراحی کرد، چند بگو اسمش گذاشتن موتور ملی. بعد من اعتراض کردم گفتم آقا چیزی که شما طراحی نکردین، دانشش ندارین، چرا میگین ملی؟ گفتن نه ما مالکیت ملیشو داریم. ما رئیس سابکو اعلام میکنه که ما در این قرارداد جدیدی که با یه کنسرسیوم بستیم، نه برای طراحی پلتفرم بستن، میگن یه کنسرسیوم داریم که موتورش مال ماهله است و AVL که اون تجهیزات موتور میده، اون خود موتور میده، بدنش طراحیش مال پنینفاریای ایتالیاست، در حالی که هند پنینفاریای ایتالیا رو خریده، یعنی ما با هند قرارداد داریم نه با ایتالیا، بدنش مال اونه، موتورش مال اونه، اکسلش مال اونه، من چیش مال ما؟ ما النوت که الان حدود 10 ساله داریم تولید میکنیم چند درصد داخلی سازی تونستیم بکنیم؟ قرارداد 50% یا بیشتر، ما از 30% نتونستیم تجاوز کنیم. بقیه چیزی که تو النوت ما داخلی سازی کردیم، موکت روکش صندلی مثلا، ادی چیزی که هر جای ممکن این کارو بکنه. ببینید آخه این سخنان مغرضانه رو چرا میزنید؟ ما موتور ملی درست کردیم، ایشون اومده گفته که چه در آلمان درست شده، موتور ملی ماست، حالا سفارش دادیم به آلمانیا ساخته. همین است که جلو خیلی چیزای ملی ما رو گرفته، سگ دست ملی، گلگیر ملی، فردا درست کنه باز مثلا میخواید بگید آلمان درست کرده، فرانسه درست کرده، انگلیس درست کرده. خب قبل از انقلاب جلو اختراعات ما رو میگرفتن، ال نمیدونم چی چیش، 90 ما رو هندی‌ها برداشتن، مانادرا اسمشو گذاشتن. خودی شما دارید میگید قبل از انقلاب همینطور راجن راکومار بود، ما ال 90 و اینا که نداشتیم که بردارن، راج کاپور بود میومدن فیلماشون فلان اینا. الان ما باید سپاسگزارم باشیم که اینها هندی‌ها از ما یه چیزایی رو میگیرن، بعد یه چیزایی دیگه میسازن به ما تحویل میدن. ابتکار از این بالاتر که ما بفرستیم 250 میلیارد دلار هم آزمایش بکنیم، بنده به این نتیجه برسیم خب چینی ها میسازن، بدیم به چینی ها کار، ساده ترین راه همینه، بهترین راه همینه. روش می نویسیم ساخت ایران، مشکل گمرکی هم داره رد میکنیم. وقتی کارا به این شکل ساده میشه حل کرد، چرا ما باید ناراضی باشیم و غر بزنیم؟ کار کاره، صاحب کار صاحب کاره، شاغل شاغله. حالا چه چینی باشه چه ایرانی باشه، همه بندگان خدا، چه پرورش دهندگان شتر در آلمان باشن یا امارات باشن جای دیگه، همونطور که شتر هم بنده خدا. وقتی نگاه اینقدر وسیع باشه دیگه مشکلی نخواهیم داشت که بیایم بگیم این کار کردن به چینی ما وارد بایم. گفتم اول برنامه که ما حدود هزار و همین در دوره آقای حجت الاسلام و المسلمین دکتر پرزیدنت شیخ حسن روحانی یا بالعکس، ما 230 میلیارد دلار آقای ابراهیم رزاقی گفته واردات داشتیم در 4 سال اول. چرا؟ برای اینکه خب آقای روحانی هم مشغوله و بقیه هم مشغولیم، مشت محکم به این ورون ور زدن، این وسط هم میتونیم یه چیزایی رو منتقل کنیم بره به حسابهای دیگر.